ثریا، سمیرا و بچه ها. من هر کاری تو زندگیم انجام دادم به خاطر شماها بوده. مطمئنم که شاید یه جاهایی بهتون سخت گرفته باشم و باهاتون بد رفتار کرده باشم، ولی این رفتارا فقط به خاطر این بوده که صلاح همتون رو میخواستم. حتی اگه نیتم بد نبوده هم کاری کردم که ناراحت شدین، ولی انسان جایز الخطاست. ازتون میخوام که بابت هر حرف یا حرکتی که از من سر زده و ناخواسته باعث رنجش یا ناراحتیتون شدم منو حلال کنین. برادر جان، این چه حرفیه که میزنین؟ من از شما اصلا ناراحت نشدم. اگه شما نبودین من و زهرا الان تک و تنها بودیم. من از شما دلخوری ندارم. عمو جان، منم واقعا شما رو دوست دارم. شما هیچ وقت نذاشتین جای خالی پدرم رو حس کنم. پدر جان، منم از شما ناراحت نیستم. هر کدومتون هر چیزی که خواستین گفتین، اما هیچ کدومتون نگفتین که منو بخشیدین. این چه حرفیه که میزنی آخه؟ ببین سمیرا جان، به این زندگی حتی یه لحظه هم نمیشه اعتماد کرد. میدونی که چی میگم؟ زندگی فقط یه بازیه. آدمی نمیدونه کی قراره سرش رو بذاره زمین و بمیره. من باید عذرخواهی میکردم. چی؟ این چه حرفایی بود که برادر میزد ها؟ راستش یکم به خاطر حرفای امجد ناراحته. یکم زمان میبره، حالا رو برا میشه. غذاتونو بخورین. چی شده؟ حداقل نگام کن. ببینم تو داری گریه میکنی؟ نه، گریه نمی کنم. ببین کوثر، میدونم که زبونم تلخه، ولی آدم دروغگویی نیستم. حقیقتی که به آدم ها آسیب میزنه به چه دردی میخوره؟ میدونم چرا از دست من ناراحتی، چون گفتم نباید بری به دیدن برادر اخلاقت ناراحتی. باشه، هر وقت دوست داشتی میتونی بری پیشش. تو چی؟ میخوام برادر اخلاقت درباره حرفای من خوب فکر بکنه، بعدش دیگه مشکلی باهاش ندارم. فقط حرفشو میزنی یا واقعا میای؟ برادر اخلاقت خیلی خوبه، مجبورم که بیام. خدا رو شکر که بالاخره لبخند زدی. کی بریم خونه برادرم؟ امروز تو با یاسر برو خونش. منم قول میدم حتما یه روز دیگه بیام، قول میدم. باشه. ببین اسم برادرشو که آوردم گل از گلش شکفت. چرا نشکفه؟ من که جز اون کسی رو ندارم. منم جز تو کسی رو ندارم. کوثر، لطفاً به دوستات بسپر که یه خواستگار خوب برای سنم پیدا بشه. من خیلی نگران اون بچم. بذار اول درسش تموم شه. درسش که زود تموم میشه. فقط میخوام هرچه سریعتر سنمو بفرستم خونه یه بخت که این بار از رو دوشمون برداشته بشه. به دوستان میسپرم پیگیری کنن. متشکرم. حالا میتونم برم. چیه ها؟ حالا که رفتی عزیزم من باید اینو جلوی برادر اخلاق بخونیم.